دوستان میخوایم سوزنمون رو باز بکنیم. از این قسمت که گزینه اوپن رو زده باز میکنیم. وقتی داخل دستگاه میذاریم اگر این درست جا بیفته اینو کاملا میپیچونیم و این سفت میشه و اصلا دیگه از دستگاهمون در نمیاد. خیلی ها مشکل دارن چون اینو خیلی خوب نمیپیچونن، موقع کار کردن یهو سوزن از دستگاه به خاطر ضربه که بهش وارد میشه میفته بیرون. برای همین باید کاملا از محکم شدنش مطمئن بشیم. خب وقتی دستگاه رو روشن میکنیم رو ترانسی که دارید میتونیم سرعتش رو تغییر بدیم. این سرعت هرچی بره به سمت رنگ زرد، حالا توی این ترانس آرورا هست، اگه به سمت ببینید تغییر رنگش به سمت بنفش روی دستگاه مختلف کلا بین شماره های 6 تا 7 تا 8 هم شما میتونید سرعت دستگاه رو بزنید که الان حدودا بین 6 تا 7 وقتی که دستگاه بیرونه باید حدودا 1.5 باشه. اگر تصویر کاملا مشاهده میکنید ببینید 1.5 اگر کمتر از اون باشه شما پخشی رنگ میدین و بیشتر هم باشه کارتون خیلی سخت میکنه. پس ببینید حدودا 1.5 ما از کارتون ترکیب رنگمون رو انجام بدیم. در رنگ اسکارپا ما یه سولوشنی داریم که یه کاتالوگی داره. ببینید این کاتالوگی که روش هست این نسبت رنگ پوست های مختلفه که ما چه میزان باید رنگ و سولوشن قاطی این رنگمون بکنیم. مثلا برای پوست ایشون ببینید حدوداً بین ترکیب 16 به 24 یعنی 16 قطره من از رنگم استفاده میکنم، 24 تا قطره رنگ یعنی سولوشن. خیلی خوب این رنگمون رو شیک میکنیم تا تمام پیگمنتاش با هم قاطی بشه. موقع ریختن رنگ حتما بطری رنگمون رو ما به صورت عمود نگه میداریم. هیچ وقت به این صورت نگه نداریم چون پیگمنت ها ته‌نشین میشن. تقریبا از 2 برابر یه خورده کمتر باید الان توی این سولوشن بریزیم. این میزان کافیه. با میکسر رنگمون کاملا این دوتا رو با هم ترکیب میکنیم که تمام پیگمنتاش یک دست بشه. خب بریم شروع کنیم کار.